احتمال میدادم وقتی بحث ازدواج موقت مطرح بشه ابعاد منفی اون به ذهن خیلی ممکنه خطور بکنه. من با این حال در کلیپ‌های قبلی این موضوع رو مطرح کردم. الان میخوام علت این موضوع رو براتون توضیح بدم. تو یکی از کلیپ‌ها که لینکش رو اینجا میذارم براتون یه سری نکات در مورد ازدواج موقت گفتم. الان میخوام یه سری نکات دیگر رو براتون بگم. اول بهتون بگم که این خانه‌های عفاف، خانه‌های ازدواج موقت، حالا تحت هر عنوان، تحت هر اسمی، اصلا محل بحث من نیستن و من به اینا کاری ندارم. حالا اینا کل شهری میذارن، کل شهری نمیذارن، کارشون درسته، درست نیست، اصلا من متعرض این مطلب نمیشم و به اونا کاری ندارم. و نکته دومی که میخوام بهتون بگم اینه که قانون ما در خیلی از موارد خیلی ایرادات داره. در بحث بیمه، در بحث ازدواج موقت، ازدواج دائم، در بحث خانواده، در بحث مهریه، در بحث طلاق، در خیلی از مسائل حقوقی دیگه خب ایرادات خیلی زیادی داره، مثل خیلی از قوانین کشورها. من اصلا الان نمیخوام این قانون رو نقد کنم، بگم قبول دارم، قبول ندارم. الان اصلا در مقام بحث نیستم که بخوام بگم که این قانون درسته یا غلطه. من کاری به این مسائل ندارم. من الان فقط میخوام برای مخاطب خودم توضیح بدم که حق و حقوقشون در مورد ازدواج موقت چیه. به هر حال این در قانون ما پیش بینی شده و به هر حال افراد زیادی و خانواده‌های زیادی هستن که درگیر مسئله ازدواج موقت هستن. وقتی که مخاطب من از حق و حقوق خودش در مورد ازدواج موقت که به هر خیلی از خانواده‌ها درگیرشن آگاه بشن، خب طبیعتاً کمتر دچار خسران و زیان میشن و بهتر میتونن رو اون مسئله فکر بکنن، اون گزینه رو انتخاب بکنن، ازدواج موقت داشته باشن نداشته باشن. ببینید نوعاً در مورد ازدواج موقت 3 گروه میتونن مخاطب من قرار بگیرن. گروه اول کیان؟ ببینید از قدیم الایام تا الان خیلی از خانواده‌های ما در دوران نامزدی به سلامتی، میمنت، مبارکی، وقتی دخترشون براشون خواستگار میاد میخوان پسرشون رو زن بدن، یه دوران نامزدی دارن. در دوران نامزدی یه محرمیت ایجاد میکنن. این همون ازدواج موقت دیگه، این همون صیغه است. خیلی از خانواده‌ها دارن، خیلی‌ها قبول دارن و این ازدواج موقت رو دارن. برای 1 ماه، 2 ماه، 5 ماه، 7 ماه، 8 ماه میان ازدواج دختر پسرشون رو به هم محرم میکنن. چی که تو این مدت میخوان با هم آشنا بشن، محرم هم باشن، که اگه تو این مدت دیدن به درد هم نمیخورن دیگه ازدواج دائم صورت نگیره، عقد دائم صورت نگیره. حالا نمیگم بعد خوبه، کاری ندارم بخوام اینو انتخاب کنم، این واقعا انتخابش بر به عهده مخاطب ماست و ما به همه انتخاب ها و خواسته ها احترام میذاریم. هر کسی هر این گزینه رو انتخاب میکنه من بهش احترام میذارم و برای این دسته میخوام توضیح بدم که اگر شما جزء گروهی هستین که بچه‌هاتون در دوره نامزدی محرم هم میشن، به حق و حقوقشون آگاه باشید. مثلا ببینید فرض کنید که شما دختر خانمیتون رو میان در دوران نامزدی 1 سال محرم یک آقا میکنید. خب بعد از 2 ماه دختر خانوم میبینه که این آقا مشکلاتی داره، خبر نداشت، نمیدونست، ولی میبینه که انگار اعتیاد داره، میبینه انگار انحراف اخلاقی داره، میبینه انگار اخلاقشون به هم نمیخوره، به هر دلیل میبینه این آقا به دردش نمیخوره و تصمیم میگیره که دیگه این به هم بزنه، این رابطه رو به هم بزنه. به نظرتون اگر شما 1 سال اینا رو محرم کرده باشین، دختر بعد از 2 ماه دخترتون بیاد بگه من اینو نمیخوام ادامه بدم، تکلیف اون 10 ماه آینده چیه؟ میتونه به هم بزنه اگه بخوان هر دو به هم بزنن، خب راحته. اما اگه آقا نخواد به هم بزنه و دختر بخواد به هم بزنه و دیگه این کار انجام نده، تکلیف این 10 ماه چیه؟ تکلیف این 10 ماه چیزیه به نام بحث بذل و شرایط اون که من در یک کلیپ دیگه براتون توضیح میدم. ببینید پس این یک مسئله‌ایه که به حق و حقوق این دختر مربوط میشه و خانواده که اعتقاد داره که در دوران نامزدی باید دختر پسرش محرم باشن، پس باید از این قوانین آگاه باشه که بی جهت و بدون اطلاع آگاهی از حق و حقوق دختر خودش نیاد دخترش رو 1 سال به عقد موقت یک آقا در بیاره. میتونه اینجا
وقتی از حقوق آگاه میشه یا مدت رو کمتر انتخاب میکنه یا حالا توضیحاتی که در کلیپ دیگه میدم از اون گزینه ها استفاده بکنه. این از این مسئله. گروه دوم کیا هستن؟ گروه دوم یه افرادی هستن که زن و شوهرایی هستن که خانومی مثلا تصور بکنه که همسرش به رحمت خدا رفته، چند تا بچه داره، نیاز مالی هم نداره، وضعش خوبه، اما از نظر روحی، روانی، عاطفی خب نیاز داره به یک زندگی مشترک. این غریزه است، یک حسیه که همه انسان‌ها دارن و نباید اینو سرکوب کنن. به هر حال ما به این حس هم احترام میذاریم. متقابلا که آقایی ممکنه همسرش به رحمت خدا رفته یا از همسرش جدا شده و بچه‌ای داره، وضع مالیش هم خوبه، این آقا هم نیاز عاطفی، روحی، روانی داره به تداوم یک رابطه، یک زندگی مشترک. ما به این هم احترام میذاریم. به هر حال انسان‌ها مخیرن که برای زندگی آیندهشون تصمیم بگیرن و ما نباید اونا رو از غرایز خودشون محروم بکنیم. با احترام به خواسته این دو خانواده، به این زن و مرد، این دوتا تصمیم میگیرن که با همدیگه یک زندگی مشترک رو آغاز کنن. خب حالا اگه بخوان ازدواج دائم داشته باشن که ما بحثی نداریم، در ازدواج دائم بحث چی مطرح میشه؟ بحث ارث مطرح میشه. یعنی اگر خدای نکرده اینا فوت بکنن، این آقا از خانوم و این خانوم از آقا ارث میبرن. به هر حال اینجا اگر خانواده ها و خود این دوتا در بحث ارث از همدیگه مشکلی نداشته باشن که خب باز از بحث من خارجه. اما اگر که نخوان که خانواده هاشون بعد از خودشون درگیر ارث بشن، آقا از خانوم ارث نبره، خانوم از آقا ارث نبره، چون وقتی زن و شوهر از هم ارث میبرن خب سهم ارث بچه‌هاشون کم میشه. آقا مثلا از خانوم ارث میبره 1/4، خب سهمی که به بچه‌هاش میرسه 3/4 دیگه. یا این خانوم 1/8 از اون آقا ارث میبره، سهم ارث بچه‌های اون آقا کم میشه. این خانم و آقا وقتی آگاه باشن از مسائل ارث که مربوط به ازدواج موقته، آگاهانه میان تصمیم میگیرن که ازدواج دائم نداشته باشن، در کمال احترام و بدون که هیچ بحث بعد منفی صیغه و ازدواج موقت مطرح باشه. اتفاقا بعد مثبتش کاملا مطرحه. تصمیم میگیرن ازدواج موقت داشته باشن، با اطلاع و آگاهی کامل خانواده، حتی یه جشن هم میگیرن، در دفتر خونه هم ثبتش میکنن و خیلی هم قابل احترامه. چرا؟ چون میخوان ضمن اینکه یک زندگی مشترک با هم آغاز کنن، بچه‌هاشون درگیر ارث نشن و سهمی از این مثلا ارث و میراث از طرفین کم نشه. خب این هم به هر حال یک مسئله که لازمه که زن و مردها از اون آگاه باشن و با علم و آگاهی این مسئله رو انتخاب بکنن که آیا میخوان ازدواج موقت داشته باشن، میخوان ازدواج دائم داشته باشن. این هم یه گروه از مخاطبین ما. گروه سوم خانم هایی هستن که به هر دلیل امکان ازدواج دائم ندارن. ما به این خانم ها هم احترام میذاریم. به هر حال این خانم ها دلایل خاصی دارن، شرایط خاصی دارن، امکان ازدواج دائم ندارن و از طرف دیگه انسان، زن و مرد نیاز دارن به هم دیگه، نیاز عاطفی، نیاز روحی، نیاز جسمی، نیاز جنسی. این نیازهای طبیعی هر انسانه. این خانم هایی که امکان ازدواج دائم به هر جهت ندارن باید از حقوق خودشون آگاه بشن و بدونن که ازدواج دائم یعنی چی، چه شرایطی داره تا متضرر نشن. یادتونه در یکی از کلیکشون رو اینجا میذارم براتون، یک خانومی تن به یک ازدواج موقتی داده بود، ناآگاهانه ثمرش یک بچه بود که اون آقا بعد از اینکه این بچه به دنیا میاد، این خانم رو با بچه رها کرد و رفت. بچهش بی هویت باقی موند. چرا؟ چون اون خانم هیچ نام و نشانی از این آقا نداشت تا بتونه ازدواج خودش رو ثابت بکنه، تا بتونه نسب بچه خودش رو به اون آقا ثابت بکنه، تا بتونه حقوق خودش رو از اون آقا بگیره. پس اگر این امثال این خانم برن موقع ازدواج موقت در دفتر خونه ازدواجشون رو ثبت بکنن، هویت آقا معلوم میشه، سند ازدواج خواهند داشت. اگر بچه به دنیا بیاد، این بچه بی هویت نمیمونه. اون مرد در قبال این بچه در مقابل نفقش مسئول ولی قهریش محسوب میشه و باید که تمام وظایفی رو که در ازدواج دائم وجود داره نسبت به بچه ها، نسبت به این بچه‌ای که ثمره ازدواج موقت هست انجام بده
و اگر این خانم ازدواجش رو ثبت میکرد اینقدر دچار مصیبت نمیشد و اینقدر سختی نمیکشید. بنابراین مخاطب ما در این کلیپ افرادی که در اون خانه های عفاف، حالا به هر اسمی که گفتم، نیستن. مخاطب ما افرادی که سوء استفاده میکنن از این مبحث ازدواج موقت نیستن. بحث من بحث ایرادهای وارد به قانون نیست. من بحثم منصرف از بحث ایرادهایی که به قانون وارده هست. خودم اینو قبول دارم. چی اینجوری میکنی؟ بحث من کلاه شرعی نیست و نمیخوام اصلا بپردازم به این که قانون چه ایرادایی داره. خودم قبول دارم، میدونم یه سری ایرادا به قانون وارده. اصلا من متعرض اون قانون ها ایرادات نمیشم. فقط میخوام حق و حقوق خانوم ها و بعضا آقایون، بیشتر چون خانم ها آسیب میبینن تو این بحث ها، میگم خانوم ها، وگرنه حالا ممکنه یه آقایی هم متضرر بشه. بحث من این خانوم ها و آقایون هستن که بدونن ازدواج موقت یعنی چی و با علم و آگاهی بیان به عقد موقت همدیگه در بیان، بدون آگاهی نباشه که متضرر بشن و بتونن به جا ازش مطالبه گری کنن. برای همین ازدواج موقت رو ثبت باید بکنن، با هویت باید خب حتما ازدواج موقت رو در دفترخونه ها ثبت کنید. مبادا بیاین بدون حضور هیچ کس یه عقد موقت رو بخونین بین خودتون، بگید حالا کسی مطلع نشه، آسیب میبینید.